بعد دوستان من امکان داره وقتی که صفحه کامپیوترم رو شیر میکنم هم پیام های شما رو درست نبینم و همین که امکان داره شاید ارتباط چون من دارم در واقع صفحه‌ام هم شیر میکنم یه مقداری صدا مشکل به وجود بیاد. خواهش میکنم اگر صدای من رو درست نشنیدین حتما به من پیام بدید و بگین که من بتونم تا اونجایی که میشه مشکل رو برطرف کنیم که شما قشنگ در رابطه با این مطالبی که میگم صدا رو کامل داشته باشید. خب من الان صفحه رو شیر میکنم. شما صفحه دسکتاپ من رو میبینید دیگه. اگر صفحه دسکتاپ منو میبینید یه یک بفرستید تا من متوجه بشم. موس منم میبینید؟ موس که دارم تکون میدم. خب خدا رو شکر. درس شروع میکنیم. خب توی بحث کارگاه شبکه یا آزمایشگاه شبکه فرقی نمیکنه. یه سری مباحثی هستش که باید تو بحث شبکه ما دانشش رو داشته باشیم. در ابتدا خب تعریف شبکه است. شبکه به چی میگن شبکه؟ خب وقتی که شما بیان یک سری کامپیوترهایی که مستقل از هم دیگه هستن، یا بهتر بگیم کامپیوترها نه، هر دیوایسی که به صورت الکترونیکی هستش رو اگر ما بیایم اینها رو به همدیگه متصل کنیم با هدف تبادل داده، خب قاعدتا پس میتونیم یک شبکه را بندازیم و این شبکه به این معنی هستش که هر کدوم از این دیوایس ها بود و نبودشون روی شبکه تأثیر خاصی نداره و راه انداختن شبکه با هدف تبادل داده است. خب یه سری وقتی که شما شبکه راه میندازید یه سری مزایا و فوایدی داره. خب یه سری منابعتون رو به اشتراک میذارید، بعضا شاید هزینه ها کاهش پیدا کنه، قابلیت اطمینانتون افزایش پیدا میکنه و کاهش هزینه و قابلیت توسعه و ارتباط. اما تو بحث شبکه قاعدتا در این رابطه حالا من باز میگم توی فایل ویدیویی چون کاملتر توضیح دادم الان به صورت خلاصه میگم که وقتتون هم گرفته نشه. ببینید ما تو شبکه کابل های مختلفی داریم که ازش استفاده میکنیم. یکی از معروف ترین و قدیمی ترین کابل هایی که توی شبکه وجود داره تویستد پر یا زوج به هم تابیده شده هستش که خب این یک سیمی هستش که خب میتونیم معروف ترینش رو سیم تلفن مثال بزنیم که خب دو نوع داره، یا به صورت شیلد دار هستش یا به صورت آن شیلده و هدف از این که اینو به صورت به همدیگه پیچوندن و تاب دادن هدفش اینه که یه سری نویزها یا سیگنال های ناخواسته رو بتونه حذف کنه و کاهش بده تا داده به درستی به دست مقصد برسه. خب ما کابل تویستد پیر رو توی نرم افزار پکت تریسر با این عنوان نداریم. ما دو تا کابل داریم توی در واقع نرم افزار پکت تریسر که حالا در ادامه و توی جلسات بهتون نشون خواهم داد که با عنوان کراس اوور شناخته میشه. کابل کراس اوور خب در مواقعی استفاده میشه که شما بخواین دو تا دستگاه مشابه یا از یک خانواده هم رو به هم دیگه متصل کنید. مثلا میخواین دو تا کامپیوتر رو به هم وصل کنید، دو تا پی سی رو، دو تا لپتاپ رو، میاد از کابل کراس استفاده میکنید و میایم به پورت اترنتش وصل میکنید. حالا پورت ها رو هم بهتون میگم پورت ها چی هن و هر کدوم برای چی استفاده میشن. خب اما کابل استریت چی؟ این کابل هم در واقع زمانهایی استفاده میشه که شما بخواید دو تا دستگاه غیر مشابه رو یا زمانی که توی یه خانواده نیستن رو بخواید به همدیگه متصل کنید. مثلا میخواید یه کامپیوتر رو به یه سویچ وصل کنید.
خب میان از طریق پورت اترنتشون و از طریق کابل استریت این کار رو انجام میدن. خب از کابل کوآکس در واقع زمانهایی استفاده میشه که شما مثلا یه سری کاربردهایی مثل استفاده تلویزیون دارید. خب تو تلویزیون ها معمولا از کابل کوآکس استفاده میشه. یه چنین ساختاری رو داره، المان ها و اجزاش به این شکله که قاعدتا میتونید هر کدوم از اینها رو در رابطه‌اش یه سری اطلاعاتی کسب بکنید. نکته خاصی نداره، فقط میتونیم بگیم که سرعتش نسبت به کابل تویستد پیر بیشتر شده به واسطه اینکه قطر این سیم مسیش افزایش پیدا کرده. خب کابل بعدی هم کابل در واقع فیبر نوری هستش که کابل فیبر هم از یه سری الیاف شیشه‌ای تشکیل شده که در داخلش نور انتقال پیدا میکنه و سرعتش شاید گاهم به چند تریلیون بیت بر ثانیه رسیده باشه. خب ما توی شبکه توپولوژی های مختلف داریم. توپولوژی های مختلفی که خب قاعدتا یا شاید دیدید یا در رابطهش توی شبکه اطلاعاتی رو کسب کردید. این توپولوژی ها رو باید بشناسید تا ما بتونیم وقتی سناریوها رو به همدیگه وصل میکنیم دانشتون کامل باشه و بدونید منظور. مثلا وقتی ما یک توپولوژی در واقع یک سناریو رو میبندیم که میگیم از توپولوژی یا همبندی استار داره، به این شکل ما در واقع این همبندی رو میگیم همبندی استار، یا این رینگ، یا این به این صورت مش گفته میشه، به این باس گفته میشه که تمام در واقع کلاینت ها یا دیوایس های ما وصل میشن به یک خط مشترک، به یک کابل مشترکی به نام در واقع باس که شما اینجا ملاحظه میکنید و فول کانکشن هم که خب مشخصه دیگه، همه به همه وصل شدن و تمام لینک ها و ارتباطات وجود داره. خب ما توی شبکه دسته‌بندی های مختلفی داریم، از جمله از لحاظ اندازه. شبکه رو اگه بخوایم از لحاظ اندازه تقسیم بندی بکنیم، ما شبکه های پرسونال اریا نتورک رو داریم که خب مشخصا شما دیوایس هایی که اطرافتون هستش، مثلا لپتاپ و موس و پرینتر و موبایلتون رو اینطوری به این صورت به همدیگه شبکه میکنید و میتونید یه سری داده هایی رو توی این بستر این شبکه انتقال بدید. خب یک مقدار شبکه رو اگر بزرگتر کنیم، لوکال اریا نتورک یه شبکه های لنه که شاید در حد یک اتاق یا یک ساختمون بتونید شبکه لن راه بندازید. و بحث شبکه کن هستش که شما میتونید مثلا توی یک دانشگاه، شبکه دانشگاهی گفته میشه، توی دانشگاه ساختموناتون رو با لن به هم دیگه وصل کنید و ارتباط بین ساختمون ها رو با این شبکه کن داشته باشید و در نهایت این شبکه دانشگاهی رو بهش برسید. و شبکه های دیگه ای هم داریم، مثلا مثل شبکه من، شبکه ون، که اینها باز ابعادشون اندازهشون بزرگتر میشه، و شبکه جهانی اینترنت که امروزه همه باهاش کار میکنیم و درگیرش هست. خب معماری های مختلفی ما تو شبکه داریم. یکی از معماری های معروف کلاینت سروره. خب کلاینت سرور همونطور که احتمال زیاد باید بدونید به این صورت عمل میکنه که این دیوایس هایی که ما اینجا داریم هر کدوم به عنوان کلاینت عمل میکنن و یه سری درخواست هایی رو میدن و این سرور نقش پاسخ دادن به اون سرویس ها برمیاد، یعنی نقش پاسخ دادن به سرویس هایی که کلاینت ها درخواست دادن رو بر عهده داره. اما تو روش پیر تو پیر به این صورت نیست. خب ما یه شبکه‌ای داریم که تو این شبکه هر کدوم از این دیوایس های ما میتونن هم نقش کلاینت داشته باشن هم نقش سرور. بعضی از مواقع درخواست بدن یک سرویسی رو، بعضی از مواقع به یک سری سرویس ها پاسخ بدن. خب ما تو شبکه روش های مختلفی برای انتقال داده داریم. خب قاعدتا اینها رو شاید بدونید. وقتی که ما میخوایم یه داده ای رو بفرستیم، اگر به صورت یونیکست بفرستیم یعنی یک به یک، یعنی یک فرستنده داریم یا یک سندر داریم و یک گیرنده یا یک ریسیور داریم و بقیه نودها شاید بیکار باشن، آزاد باشن یا مشغول کارهای دیگه‌ای باشن که ربطی به این دوتا نود نداره.
این ارتباط رو به صورت ارتباط یونیکست ما میشناسیم. ارتباط برودکست هم داریم که خب یه نود فرستنده داریم و تمام نودهای دیگه شبکه ما تحت عنوان گیرنده یا ریسیور هستن و به این صورت انتقال داده صورت میگیره. یه موقع هم هستش که به صورت مالتیکسته، یک به چند تا از این نودها داده ارسال میشه. خب اما نکته‌ای که وجود داره به این صورت هستش که ما تجهیزات مختلفی رو تو شبکه داریم و ازش استفاده میکنیم. ساده‌ترین در واقع وسیله یا سخت افزاری که استفاده میکنیم تو شبکه چیه؟ کارت شبکه است که با عنوان نتورک اینترفیس کارت شناخته میشه. خب یا NIC. این وسیله خب مهیا شده برای اینکه شما بتونید به دنیای شبکه وصل بشید، ارتباط داشته باشین و داده هاتون رو تبادل کنید. خب کارت های شبکه هم دو نوعن، یا به صورت سیمدار هستن یا به صورت بی سیم یا وایرلس کار میکنن. خب بحث بعدی تکرارگرها و ریپیترها هستن که شما میتونید توی شبکه استفاده بکنید زمانی که شما یک داده رو برای یک مقصد طولانی، برای یک مقصد دور میخوایم بفرستید. خب این سیگنالی که قاعدتا توی کابل های شما انتقال پیدا میکنه تضعیف میشه، پس قاعدتا نیاز به یک وسیله‌ای دارید که بیاد اون سیگنال رو تقویت کنه. اسم اون وسیله ریپیترها یا تکرارگرها هستن که میان سطح دامنه رو و انرژی اون سیگنال رو افزایش میدن تا اون داده ها به درستی به دست مقصد برسن. البته امروزه دیگه استفاده نمیشه، یا حتی به این صورت بگم که این دیوایس رو به صورت منحصر به فرد ما دیگه نداریم و رفته توی دیوایس های بعدی که خدمتتون عرض میکنم. خب وسیله بعدی خب هاب هستش که همونطور که ملاحظه میکنید یک دستگاهی هستش که پورت های ورودی خروجی به این صورت داره. پورت های ورودی خروجیش میتونه تعداد متعددی داشته باشه. مثلا ما هاب های 8 پورته داریم، 16 پورته داریم و تعداد پورت هاشون مدل های مختلف هاب رو میگیرن. و خب هاب یک یا جعبه تقسیم هم بهش گفته میشه، یا یک سخت افزار شبکه هستش که با هدف هدایت ترافیک اومده و توی شبکه استفاده میشه، اما یه عملکرد بسیار بسیار ابتدایی رو داره از خودش نشون میده و علتش هم این هستش که وقتی که یک داده‌ای به پورت ورودیش میرسه این داده رو برودکست میکنه و میفرسته به سمت تمام نودهایی که توی شبکه هستش. خب شاید یه موقعی ما نخواهیم که اون داده‌ای که میخوایم بفرستیم برودکست بشه، اما عملکرده ها به واسطه همین رفتاری که از خودش داره نشون میده ما خیلی ساده و ابتدایی میدونیم و عملا امروزه این دستگاه رو شاید ما دیگه نبینیم و منسوخ شده باشه به علت این عملکرد ابتدایی که داره. و خب شما میتونید از این دستگاه و از این جزء سخت افزار شبکه هم استفاده کنید که ما توی سناریوهای پکت تریسر اونو معرفی میکنیم. خب بحث بعدی سویچ یا راهگزین هستش که توی شبکه استفاده میشه کرد که عملکرد بهتر و هوشمندانه تری نسبت به هاب داره. وقتی که خب این هم داره یه سری پورت های ورودی و یه سری پورت های خروجی هستش و راهگزینی و انتقال داده رو روی اینجا انجام میده. سویچ ها رو ما توی شبکه در بستر دو تا لایه میشناسیم. ما سویچ های لایه 2 داریم و سویچ های لایه 3 داریم که تفاوت اینو من توی سناریوهایی که تو پکت تریسر بهتون آموزش میدم کامل نشون خواهم داد که این چه تفاوتایی دارن و مزایا و معایب هر کدومشون چیه. خب یک جزء سخت افزاری دیگه که تو شبکه استفاده میشه قاعدتا بریج یا پل هستش که با هدف اتصال دو تا سگمنت شبکه یا زیر شبکه هستش. شما فرض کنید دو تا زیر شبکه دارید، با پل میتونید اینها رو به هم دیگه متصل کنید. خب نکته که وجود داره اینه که پل از یک مفهومی به نام پل زدن استفاده میکنه یا بریج از یک مفهوم به نام پل زدن استفاده میکنه و به این صورت هستش که وقتی یک داده‌ای به دستش میرسه دو تا رفتار رو توی این زمان از خودش نشون میده.
یا اون داده رو از خودش انتقال میده، یا نه یه موقع هم هستش که اون داده رو چیکار میکنه؟ دراپ میکنه، میریزه دور و از خودش انتقال نمیده. چه زمانی از خودش انتقال میده اون داده رو؟ زمانی که اون داده باید به اون طرف زیر شبکه انتقال پیدا کنه. خب از کجا میفهمه که باید به اون طرف انتقال پیدا کنه؟ خب هر بسته‌ای، هر فریمی، هر مسیجی که توی شبکه قاعدتاً رد و بدل میشه یک آدرس مقصد داره که بهش میگن دستینیشن آدرس. میاد دستینیشن آدرسش رو نگاه میکنه. اگر دستینیشن آدرسش مربوط به همون زیر شبکه‌ای بود که خود بسته ارسال شده، قاعدتاً چیکارش میکنه؟ دراپش میکنه و ارسال نمیکنه، نمیفرسته، از خودش عبور نمیده. ولی یه موقع هستش که آدرس مقصدش در زیر شبکه دیگه یا در سگمنت دیگه هستش که باید از خودش عبور بده تا اون داده به دست مقصد برسه. خب همونطور که میبینید عملکرد بهتر و هوشمندانه تری نسبت به دستگاه هاب داره. خب انواع پل ها هم داریم که برای شبکه های محلی لن یا برای شبکه های ون مورد استفاده قرار میگیره، یا زمانهایی توی شبکه های BC مورد استفاده قرار میگیره. آخرین جزء سخت افزاری شبکه هم روتر هاست. ببینید ما روترها رو برای چی استفاده میکنیم توی شبکه؟ برای تعیین مسیر. و وقتی که شما میخواین یک داده ای رو از یک سورسی به یک دستینیشنی بفرستید یا یک ریسیوری بفرستید، قاعدتا براتون مهمه که این دادهتون از چه مسیری میره تا به مقصد برسه. خب این مسیر رو با یه سری الگوریتم های مسیریابی مثلا مثل OSPF، BGP و الگوریتم های مسیریابی دیگه میتونید چیکار کنید؟ در نظر بگیرید. باشه شما تشریف ببرید، ولی جلسه دیگه حتما باشید تا من بگم نتیجه به چه صورت شده و چی کار باید انجام بدیم. حتما جلسه دیگه بیاین. ممنون. خب اما میرسیم به بحث، خب اینم بحث روتر هستش که خب مثلا مودم های ADSL که امروز شما استفاده میکنید میتونید چیکار کنید؟ اینا به عنوان روتر هم عمل میکنه و استفاده میتونید بکنید. نکته دیگه که وجود داره، سویچ ها، روتر ها، اینا همشون عملیات ریپیتر و تقویت شبکه رو انجام میدن. این رو حتما در نظر داشته باشید که دیگه ریپیتر وجود نداره و به این صورت استفاده میشه. خب اما بریم سراغ نرم افزار سیسکو پکت تریسر. نرم افزار سیسکو پکت تریسر یه نرم افزار شبیه ساز شبکه است که محصول کمپانی سیسکو. خب ورژن های متعددی از این نرم افزار اومده. شاید حالا اون ورژنی که من توی شهریور ماه استفاده کردم شاید آپدیت شده باشه، نمیدونم، باید اینو برید نگاه بکنید که من اینو بهتون میگم حالا باید چجوری این کار رو انجام بدید. نحوه نصب این نرم افزارم آموزش میدم خدمتتون. خب سیسکو یک کمپانی فراملیتی تجهیزات و کمپانیش تو کشور آمریکا، توی کشور سانفرانسیسکو هستش. خب خیلی جالبه بدونید که لوگوی این شرکت، لوگویی که برای سیسکو انتخاب شده، از یه پلی به نام گلدن گیت بریج هستش که تو همون شهر هستش. خب وقتی که ما خواستن برن اون شرکت رو ثبت بکنن، قاعدتا از یه چنین پلی اومدن و ایده گرفتن. خب اما میرسیم به این که وقتی که شما میخواین در تجهیزات شبکه یا در بستر شبکه یه سری آزمایش های رو انجام بدید، یه سری سناریوهای مختلف رو پیاده سازی بکنید تا آموزشتون کامل بشه، چه راههایی دارید؟ چه کاری میتونید انجام بدید؟ خب یکی از ساده ترین و اولیه ترین کارهایی که میتونید انجام بدید چیه؟ روش فیزیکال اکویپمنت. یعنی چی؟ یعنی شما برید یه سری تجهیزات شبکه رو تو بازار تهیه بکنید، برید یه سری روتر، سویچ و چیزایی که نیاز دارید تو شبکتون، توی سناریوتون از بازار بخرید، بیاین
و یک حالا آزمایشگاهی لبی چیزی را بندازید و از اون سناریو بهره مند بشید که خب این به نظر میرسه کار اشتباهی باشه دیگه. چرا؟ چون هم هزینه زیادی داره، مرقوم به صرفه نیست، و همین که شاید اون روترها و سویچ ها فضای زیادی رو از شما اشغال بکنه و شاید بعضا صدای فنش برای شما آزاردهنده باشه. خب یه مثال معروف که میتونیم بزنیم اینه که یه کسی که مثلا میخواد خلبان بشه، از همون اول نمیبرنش پشت هواپیما بشوننش بگن خب این هواپیما رو شما هدایت بکن. قاعدتا با یه سری در واقع شبیه سازهایی، محیطهای آموزشی اون آموزش داده میشه. بعد از اینکه در واقع مهارت لازم رو برای هدایت هواپیما کسب کرد، قاعدتا بعد میتونه بره و به صورت واقعی توی محیط واقعی بیاد و کار بکنه. قاعدتا تو شبکه هم همینطوره، شما بسته به نیازتون باید ببینید که به چه صورته و برید و بعد از اینکه مهارت کسب کردید نسبت به اجزا و سناریوهای مختلف شبکه، بیاین به صورت واقعی این کارها رو انجام بدید. امروزه الان ما خیلی از در واقع حالا شرکت هایی که توی خود همین ایران استفاده هم میشه، برای اینکه بتونن اون سناریوی شبکه‌ای که میخوان توی حالا یه سازمانی ببندن یا کارهای شبکه‌ای انجام بدن، میان و از طریق این کار در واقع نرم افزار پکت تریسر این کار رو انجام میدن. چرا که نرم افزار پکت تریسر قابلیت‌های فراوونی داره که حالا یک سریاشو من در طول این ترم تا اونجایی که وقت بشه به خدمتون عرض خواهم کرد و خیلی نرم افزار خوبیه برای اون کسایی که شبکه کارن یا به شبکه علاقمند هستن. میتونن قشنگ سناریوهاشون رو ببندن و برای پرزنت کردن بسیار بسیار نرم افزار خوب و جذاب و مناسبیه و شما خیلی راحت میتونید منظورتون رو مثلا به اون مدیر عامل یا اون افرادی که تحویل گیرنده اون کار هستن برسونید. خب قاعدتا روش دوم پس چی شد؟ روش استفاده از سیسکو پکت تریسر هستش که در طول این ترم ما اینو انجام میدیم. خب روش های دیگه هم وجود داره، مثلا مثل سیسکو وی آی آر ال که این یک شبیه سازی هستش که به صورت امولاتور عمل میکنه. امولاتور چیه؟ ببینید ما یک در واقع سیمولاتور داریم که میاد سیمولیشن و شبیه سازی برای ما انجام میده که این شبیه سازی ها شاید با دنیای واقعی یک مقداری، نه چندان زیاد ولی یه مقداری تفاوت داشته باشه. یعنی چیزایی که شما شبیه سازی میکنید شاید 100% توی دنیای واقعی به همین صورت نباشه. ولی امولاتورها ابزارهایی هستن یا نرم افزارهایی هستن که شما میتونید انتظار داشته باشید که به دنیای واقعی و اطرافتون خیلی نزدیکه. یعنی همون کاری که دارید انجام میدین و شاید بتونید قاعدتا تو دنیای واقعی هم به همین صورت انجام بدید. خب به واسطه اینکه خب این سیسکو وی آی آر ال یک امولاتور هستش و به دنیای واقعی نزدیکتره، قاعدتا باید نرم افزارش پولی باشه چون زحمت زیادی پشتش کشیده شده و شما از این نرم افزار اگر بخواید استفاده کنید باید کرک هاشو یا مواردی که داره رو ازش استفاده کنید. خب نرم افزارهای دیگه هست، مثلا یه نرم افزار خوبی که من خودم بعضا استفاده میکنم GNS3 یه نرم افزار رایگان امولاتور هم هست، ولی برای کسایی که تازه میان شبکه رو شروع میکنن و یاد میخوان بگیرن برای ابتدای کار اصلا پیشنهاد نمیشه. چرا که یه سری موارد و ابزارهایی در اختیارتون قرار میده که شاید ابتدای کار یک مقداری سردرگم بشید و مشکل براتون ایجاد بشه. خب نرم افزار بعدی ایونجی هستش که باز این هم یک نرم افزار پولیه و وب بیسه و میتونید ازش استفاده بکنید. و نرم افزارهای دیگه که حالا باز خیلی باشون کاری نداریم و نرم افزارهای زیاد یا ابزارهای شبیه سازی و امولاتورهای زیادی ما داریم توی شبکه که میتونیم ازشون بهره مند بشیم. خب ما بریم سراغ نرم افزار سیسکو پکت تریسر که یک نرم افزار فری هستش و میتونید دانلود کنید و نصبش کنید. خب این یه سری فهرستی از این مطالبی هستش که این ترم من
تحت عنوان دروس مختلف خدمتتون عرض خواهم کرد. اما بریم سراغ نصب این نرم افزار. دوستان به این صورت باید این نرم افزار رو نصب بکنید که در ابتدای کار خب باید به سایتی به نام نت آکادمی که به این صورت هستش .com مراجعه کنید. خب این سایت به علت اینکه ما تحریم هستیم فیلتره و باید قاعدتا از یه سری ابزارهایی که آی پی تون رو مسک میکنه یا مثلا VPN ها استفاده کنید تا بتونید به این سایت دسترسی پیدا بکنید. خب وقتی که در واقع با ابزارهای VPN تونستید به این سایت دسترسی پیدا بکنید، خب در ابتدای کار اون صفحه اولش مثل همینجا که تب های مختلف داره، خب تب کورس رو میتونید کلیک بکنید و به صورت کشویی باز خواهد شد. نرم افزار پکت تریسر رو انتخاب بکنید و به یه چنین صفحه‌ای هدایت میشید. حالا با توجه به اینکه شاید ارتباط ما قطع بشه، من نمیتونم در واقع بیام به صورت عملی و واضح به شما نشون بدم یه چنین چیزی رو و سعی کردم عکسش رو تهیه بکنم و بهتون نشون بدم. خب یا نرم افزاری هستش که شما اینجا میتونید این رو دانلود بکنید، ولی این نکته خیلی مهم رو توجه بکنید که قبل از اینکه این نرم افزار رو دانلود کنید حتما باید برید و توی این سامانه یا این سایت ثبت نام بکنید، عضو بشید. اگر عضو نشید وارد نرم افزار نمیتونید بشید. خب حتما پس عضو بشید. پیشنهاد میکنم که با ایمیل حقیقی و واقعی خودتون عضویتتون رو انجام بدید، ولی خب بعضا من میبینم که بعضیا با یه سری ایمیل های موقتی که در بستر اینترنت هستش هم این کار رو انجام میدن، ولی حالا پیشنهاد میکنم که با ایمیل واقعیتون وارد بشید که مشکلی در آینده نداشته باشید. پس عضو بشید، بعد توی این قسمت در واقع دانلود پکت تریسر رو بزنید. وقتی که این کارو کردید به یه چنین صفحه‌ای که این قسمت بالا هستش منتقل میشید، هدایت میشید. خب توی این صفحه همونطور که ملاحظه میکنید برای سیستم عامل‌های مختلف این نرم افزار در اختیارتون قرار گرفته. خب من اشتباه میکنم همیشه. خب همونطور که میبینید برای سیستم عامل ویندوز 64 بیتی و 32 بیتی وجود داره، برای لینوکس هست، برای سیستم عامل مک هست، حتی روی موبایل هایی که iOS هستن یا اندرویدی هستن میتونید این نرم افزار رو نصب کنید. خب قاعدتا ویندوز 64 بیتی شاید خیلی از دوستان استفاده بکنن و میتونید از این طریق لینکش رو دانلود بکنید. وقتی که دانلود کردید قاعدتا یه سری مثل نرم افزارهای دیگه باید یه سری نکست های مختلف بزنید تا نصب بشه. خب میبینید که این حالت های مختلف رو، صفحات مختلف رو من برای شما اینجا نشون دادم تا در نهایت بالاخره نصب بشه. وقتی که نصب شد، برای اولین بار وقتی که این نرم افزار رو شما باز میکنید منتقل میشید به یه چنین صفحه‌ای. خب حتما این نکته رو باز یادآوری میکنم خدمتتون که برای اولین بار شما باید یک بار به اون با اون یوزر و پسی که یوزر آدرس ایمیل هستش و پسورد رو در زمانی که خواستین عضو بشید در سایت مشخص کردید، حتما باید چیکار کنید؟ اونها رو دوباره بیاین اینجا وارد بکنید. خب قاعدتا وقتی که شما میخواید برای اولین بار این نرم افزار رو باز بکنید و به یه چنین صفحه‌ای منتقل میشید، اگر VPN تون خاموش باشه سمت چپ تصویر اینجا رو نمیبینید. خب پس حتما یادتون باشه که VPN تون روشن باشه تا یه چنین چیزی رو ببینید. خب برای اولین بار خب شما آدرس ایمیلتون که در مرحله عضو شدن وارد کردین رو وارد کنید و بعد از اون پسوردتون رو وارد کنید و حتما این دکمه Keep Me Like File رو بزنید. این به این معنیه که شما دیگه دفعات بعدی که خواستین وارد این نرم افزار بشید این صفحه رو برای شما نیاره و دیگه
مستقیم شما رو هدایت کنه به نرم افزار. خب پس شما یوزر و پسی که توی سایت ایجاد کردید و ساختید و یک بار دیگه اینجا باید وارد بکنید تا بتونید وارد چی بشید؟ محیط نرم افزار بشید. خب این محیط نرم افزار پکت تریسر هستش که همونطور که میبینید من توی تب فایل توی اینجا میبینیم که نوشته اگر میخوای از اکانتت خارج بشی اینجا اگزیت میتونی بکنی، لاگات میتونی بکنی، که پیشنهاد میکنم با این اصلا کاری نداشته باشید. یه بار لاگین کنید و هر دفعه که در واقع خواستید وارد بشید دیگه مشکلی نداشته باشید و مستقیم به چنین صفحه‌ای هدایت بشید. دوستان اگر موافق باشید ما یک 10 دقیقه یه آنتراکی داشته باشیم. الان ساعت 9 و 3 دقیقه هستش، مثلا تا 9 و ربع یا 9 و 20 دقیقه یه خستگی در بکنید تا 9 و 20 دقیقه و بعدش ادامه درس رو داشته باشیم. خب یکی از دوستان سوال پرسیدن. نه این نرم افزار نیاز به کرک نداره. این نرم افزار اوپن سورسه، فقط تنها گیری که داره همین بحث این هستش که شما حتما باید توی سایت عضو بشید و اون یوزر و پسی رو که عضو شدین رو که یوزرش آدرس ایمیلتونه و پسی هم که خودتون انتخاب کردین و برای اولین بار توی این مرحله این صفحه رو براتون میاره و بعد شما اینجا وارد بکنید. یک بار فقط اینو اگر اینجا وارد بکنید دیگه دفعات بعدی وقتی که نرم افزار رو باز میکنید مستقیم میایم به این صفحه هدایت میشید و دیگه نیاز نداره که هر دفعه اون یوزر و پس رو اعمال بکنید. فقط به شرط اینکه این تیک رو بزنید که توی لاگ فایل هاتون بره اینو ذخیره کنه و دفعات بعدی این صفحه رو براتون نیاره. خب توی این قسمت باید یه مقداری با محیط این نرم افزار یه سری و المان ها و اجزای مختلفی که داره باید شما رو آشنا کنم و در رابطه‌اش صحبت کنیم که به چه صورت هستش و هر کدوم از این قسمت ها برای چه کاری استفاده میشه. خب نرم افزار پکت تریسر یه نرم افزاریه که با یه سری حداقل هایی رو داره که اون حداقل ها توی خود سایت در نظر گرفته شده. حتما توی موقع نصب دقت کنید به اون. یه سری پیشنهادات هم داره که اونها رو هم میتونید مطالعه بکنید. اما محیط کلی نرم افزار رو من طی 10 تا قسمت مختلف اومدم برای شما توی این عکس آماده کردم. البته محیطی نرم افزار یه مقداری این مربوط به ورژن 7.1ش هستش اگه اشتباه نکنم. ورژن جدیدش شاید یک مقداری آیکوناش تعویض شده باشه یا عوض شده باشه که حالا ورژن جدیدش هم بهتون نشون میدم، ولی تمام این قسمت ها وجود داره و شما میتونید ازش استفاده کنید. خب از قسمت 1 شروع بکنیم و اسامی اینها رو هم اینجا می نویسم تا داشته باشید. توی همه نرم افزارها ما یه چنین منو باری رو داریم دیگه که خب تب های مختلف داره، امکانات مختلف رو در داخل اینجا گنجونده. خب ما یه تب مثلا فایل داریم که در داخلش مواردی برای سیف کردن، ایجاد کردن یه پروژه جدید و یه سری مواردی مثل اوپن کردن یه سری پروژه ها و یه سری کارهای متعددی رو شما میتونید توی فایل انجام بدید. تب‌های مختلف دیگه هم هستش که برای کارهای متعدد دیگه انجام میشه که حالا این رو من خدمتون عرض خواهم کرد. خب بذارید من نرم افزار رو هم اینجا یک بار باز بکنم و اجرا بکنم تا به شما نشون بدم که به چه صورت هستش. خب این محیط نرم افزاریه که الان شما میتونید ملاحظه بکنید.
خب تب فایل همونطور که گفتم مواردی از این چنین بحث ها داره. توی تب ادیت خب همونطور که میبینید مواردی مثل کپی و اینا که دیگه واضح هستش. توی قسمت آپشن یه پریفرنس داره که شما میتونید توی این محیط، حالا این گزینه ها رو من توی جلسات آینده کامل در موردش صحبت خواهم کرد. قصدم هم این نیستش که همه رو دونه دونه بگم. تو سناریوها هر چی که نیاز داشته باشیم موارد رو خدمتتون عرض میکنم. خب ببینید الان این محیط شاید یه مقداری الان برای شما ریز باشه، شاید خیلی چیزایی رو نبینید. من میام تو همین تب آپشن پریفرنس، میام توی قسمت فونت و اینجا یه سری امکاناتی رو برای نمایش یه سری چیزها، المان‌های مختلف قرار داده. خب توی در واقع اپلیکیشن سایزهای مختلف رو اینجا هستش. من اینو یه مقداری تغییرش میدم. خب میبینید که این یه مقداری بزرگتر شد. شما شاید واضحتر بتونید ببینید. اگر خودتونم توی سیستمتون خواستین این کار رو انجام بدید، از طریق این روش میتونید این موارد رو بزرگتر کنید تا بتونید واضحتر المان‌های کامل نرم افزار رو ببینید. خب این منو باره که حالا بقیه تب ها رو در طول ترم قاعدتا به شما آموزش میدم که هر کدوم برای چی استفاده میشه. خب من شماره هم بزنم برای اینها. خب دومین موردی که توی عکس ملاحظه میکنید این این در واقع قسمت هستش که المان ها و اجزای مختلفی داره. اسمش رو اینجا من بنویسم. خب مین تول بار که اینجا هم یه سری ابزارهای مهمی رو که شاید شما خیلی باهاش استفاده داشته باشید و دم دستتون آورده. ابزار دم دستیه که بتونید استفاده کنید. مثلا یه فایل جدید، یه پروژه جدید رو ایجاد بکنید، یا یه فایل رو که قدیم استفاده کردین رو اوپن کنید، یا سناریویی که ایجاد کردید رو سیو کنید و مواردی که به نظر میرسه براتون آشنا باشه مثل نرم افزارهای دیگه استفاده میشه جلو دستتون قرار داده تا بتونید ازش استفاده بکنید. خب بریم سراغ سومین قسمتی که این نرم افزار داره. سومین قسمت این سمت راست تصویر هستش که من شماره گذاشتم. اسمش هم هست خب کامون تول بار که این ابزاری هستش که اینجا در اختیار شما قرار داده و حالا شاید تو ورژن جدید بخوام بهتون نشون بدم به این صورت هستش که تو ورژن جدید این ابزار رو شما اینجا میبینید و یه مقداری شاید متفاوت باشه. آدرس کانال تلگرام رو من بالاتر برای بچه ها گذاشتم، میتونید ازش استفاده کنید. یه کانالی درست کردم، آدرسش رو براتون قرار دادم، میتونید از اون طریق وارد کانال بشید، عضو بشید و از مطالب کانال استفاده کنید. خب پس این قسمت بحث همون کامون تولبار هستش که اینجا من برای شما نوشتم و توی ورژن قدیمی به این صورت این کنار دست ما قرار داشت. خب جزء بعدی که نرم افزار داره که با شماره 4 من اون رو مطرح میکنم. خب این قسمت 4 که بهش در واقع اینجا هستش توی تصویر، اینجا شما میتونید ملاحظه بکنید بهش Logical or Physical Workspace and Navigation بار گفته میشه. خب ببینید اینجا ما دو تا تب داریم که
توی محیط نرم افزار اگه بخوام بهتون نشون بدم اینجا هستش. ببینید ما یه تب لاجیکال داریم، یک تب فیزیکال داریم. حالا این دوتا با همدیگه چه تفاوتی دارن؟ اینو ما باید تحت یک سناریو من براتون آماده کردم که چه مواقعی ما میایم از تب لاجیکال استفاده میکنیم، کجاها میایم از در واقع فیزیکال استفاده میکنیم، اصلا این تب چیه، چه امکاناتی رو بر ما در اختیار ما قرار میده. این تب فیزیکال یک محیط خیلی جالب و جذابیه که به عنوان یکی از قابلیت‌های پکت تریسر حساب میشه و حالا این رو توی اون جلسه مورد نظر یک سناریو رو ما توی تب فیزیکال انجام خواهیم داد. خب اما خب این هم شد قسمت پنجم پکت تریسر، چهارم پکت تریسر. قسمت پنجم که خب مشخصه دیگه، خب این قسمت جاییه که شما سناریوهاتون رو اعمال میکنید، به هم دیگه متصل میکنید و شبیه سازیتون رو انجام میدید که مشخص هستش، نیازی به توضیح نداره. اما قسمت ششم، خب توی قسمت ششم که کجا قرار داره؟ توی این قسمت. توی این قسمت شما میتونید از دو تا ویژگی ریل تایم و سیمولیشن حالا بار استفاده بکنید. به این صورت هستش که ببینید ما توی محیط نرم افزار میتونیم، اگر بخوام به صورت واقعی بهتون نشون بدم، میتونید چیکار کنید؟ به صورت ریل تایم و واقعی شبیه سازیتون رو انجام بدید و نتایج رو بررسی بکنید، یا میتونید بیاین از تب سیمولیشن استفاده کنید. یکی از قابلیت‌های مهمی که این در واقع شبیه ساز داره اینه که یک تبی رو به نام سیمولیشن برای شما قرار داده تا بتونید اون در واقع سناریویی رو که پیاده سازی میکنید و استپ به استپ برید جلو با این گزینه‌هایی که در اختیارتون قرار داده. حالا این محیط رو من کامل توی یک جلسه بهتون آموزش میدم. خب اینجا مثلا ما یه سری الگوریتم های مختلف مسیریابی رو داریم، یه سری بسته ها پکت های مختلفی که تو شبکه هستش رو شاید شما اصلا اینجا اسمش رو بشناسید و خب ما هم معرفی خواهیم کرد. خلاصه شما میتونید پس سناریوهایی رو که پیاده سازی میکنید رو بیاین توی تب سیمولیشن و شبیه سازی کنید. توی این تب اگر بخوام یک مقداری بیشتر توضیح بدم، شما خیلی راحت میتونید ملاحظه کنید که بین هر کدوم از دیوایس هاتون، مثل کلاینت هاتون، سرور هاتون، سویچ ها و روتر ها و المان های مختلفی که توی سناریوها دارین، میتونید چیکار کنید؟ ببینید که چه بسته هایی منتقل میشه. مثلا اول بسته آرک منتقل میشه، بعد میاد بسته مثلا پینگ منتقل میشه یا ICMP بهش گفته میشه. اینا رو همه رو من توی جلسات مورد نظر خودش قاعدتا به شما آموزش خواهم داد. خب اما بریم سراغ قسمت بعدی که این نرم افزار داره، شماره 7. 7 کجا میشه؟ به این صورت، این حالت کلی که این قسمت برای ما داره که بهش خب بهش نتورک کامپوننت باکس گفته میشه. خب توی این محیط هم، توی این قسمت هم شما قاعدتا چیه؟ یک قسمت کلی هستش که خودش از دو تا قسمت تشکیل شده. تمام تجهیزات شبکه‌ای که استفاده میکنید رو توی این قسمت دارید. تمام تجهیزات توی این قسمت قرار گرفته و میتونید ازش استفاده کنید. حالا این قسمت 7 خودش از دو قسمت تشکیل شده. این دو تا قسمت هم من اسمشو براتون
بنویسم داشته باشید. خب قسمت شماره 8 قسمتی هستش با عنوان device type select box شناخته میشه. این تب یا این قسمت شما قاعدتا میتونید بیاین چیکار کنید، المان های مختلف شبکتون رو انتخاب کنید. مثلا بذارید من به صورت واقعی اینجا باز بهتون نشون بدم. ببینید این قسمت دیگه، این قسمت شما نتورک در واقع دیوایس ها رو دارید، end دیوایس ها رو دارید، یه سری کامپوننت های مختلف، کانکشن ها و قسمت های مختلف که وقتی که شما رو هر کدوم از اینا برید یه سری تجهیزات مختلف در واقع داخل خود این مثلا نتورک دیوایس هستش، یه سری تجهیزات دیگه داخل خود این end دیوایس ها هستش و تجهیزات دیگه که قاعدتا توی سناریوهای مختلف ما ازشون استفاده خواهیم کرد و معرفی میکنیم هر کدوم. خب این قسمت 8 شد و قسمت 9 هم به این صورت هستش که اگه بخوام اسمش رو بنویسم، خب بهش میگن device specific selection box. خب این قسمت به چه صورت هستش؟ ببینید ما این قسمت رو که خب حالا ببینید وقتی که شما میاین و توی اینجا مثلا میاین توی قسمت end device ها، توی قسمت end device هایی که اینجا قرار داره، خب end device ها رو اینجا به شما نمایش میده. اینا همیشه این باز میشه، شما این فلشه رو میتونید بزنید که کامل این قسمت رو داشته باشید. ببینید حالا بعد داخل این قسمت هم چی هستش باید بهتون بگم، اینم باید توضیح بدم و بگم برای چی استفاده میشه. ببینید اینجا موارد مختلفی رو در اختیار شما قرار میده، میتونید پی سی انتخاب بکنید، خب میتونید لپتاپ داشته باشید، سرور، بسته به سناریوتون از هر کدوم از این المان ها و اجزا استفاده خواهید کرد که اینها رو باز در طول سناریوهای مختلف آموزش خواهیم داد. خب دهمین قسمت که به نظر میرسه آخرین قسمتی باشه که توی پکت تریسر نیاز هستش که بدونید، همون تبی هستش که الان بستمش. خب این هم یوزر کرییت پکت ویندو هستش که این هم توی این قسمت شما میتونید ملاحظه بکنید. توی شماره 10 همونطور که اینجا شما میبینید یه قسمتی هم اینجا ما داریم که من توی خود نرم افزارم با این فلشی که اینجا هستش میتونید باز و بستش بکنید. خب من یه مقدار بیارم بالا. خب اینجا همونطور که شما میبینید یک تبی هستش که برای این استفاده میشه که شما مثلا میاین دو تا قسمت مختلف رو، مثلا دو تا دیوایسی رو به همدیگه متصل میکنید، مثلا دو تا کامپیوتر به همدیگه وصل میکنید. خب وقتی دو تا کامپیوتر رو به هم وصل میکنید میخواید ببینید که این کانکشن یا ارتباط بین این دو تا کامپیوتر آیا وجود داره یا نه. پس میاد اینجا یه پکتی رو خودتون دستی نیو میکنید به صورت تستی. حالا اینو من توی اون جلسه‌ای که باید صحبت کنم میگم خدمتتون، ولی الان یه خلاصه شده میگم خدمتتون. پس شما میاد یه پکتی رو دستی درست میکنید، مثلا به اسم پینگ، یه پکتی رو دستی درست میکنید اینجا و میان یه بار تست میکنید ببینید مثلا دو تا کامپیوترتون با همدیگه ارتباط داره یا نه. که خب اینجا به نظر میرسه که این روش مناسبی نباشه. ما روش‌های بهتری برای پینگ کردن داریم که تو جلسات آینده قاعدتا باید خدمتتون عرض بکنم. خب اما
خب هر کدوم از این دیوایس هایی که ما توی اینجا داریم، مثلا شما میخواید یه پی سی به سناریوتون اضافه بکنید، خب روی پی سی کلیک میکنید و میاد روی صفحه پیست میکنید. به این صورت خیلی راحت میتونید درگ دراپ کنید، بکشید یا به همین صورت انتخاب بکنید. کار سختی نیست و این کار رو میتونید انجام بدید. خب وقتی که این پی سی رو مثلا توی صفحه ایجاد کردید، وقتی که شما روی این وایسید، قاعدتا یک سری اطلاعاتی رو از این دیوایسی که ما اینجا قرار دادیم در اختیار ما قرار میده. وقتی که بیایم کلیک بکنیم روی اون، یه چنین صفحه‌ای قاعدتا برای ما باز میشه که خب من این سفرم قاعدتا باید کامل رفتش اون یه مقداری من اینو بزرگتر کنم. خب این سفرم کامل من باید به شما توضیح بدم که هر کدوم از این تب ها چی هن، اینها برای چی استفاده میشه. و میبینید که این نرم افزار پکت تریسر مثلا اون پی سی رو که انتخاب کردید شکلش رو هم اینجا برای شما قرار داده. قابلیت های خیلی قشنگ جذابی توی پکت تریسر وجود داره و شما میتونید از این قابلیت ها بیان بهره مند بشین و ازش استفاده بکنید. خب اگر بخوام یک قابلیت، یک نکته ای رو که یه نکته اولیه است توی اینجا مطرح بکنم، این دوتا گزینه هستش. ببینید شما اینجا میتونید چیکار کنید، این لوگو، این عکسی رو که اینجا دارید رو میتونید عوض بکنید. یه موقع هست میگه آقا من توی سناریوم این پی سی که اینجا قرار دادم خیلی قشنگ نیست از لحاظ ظاهری، میخوام عکسش رو عوض بکنم. خب میرید توی در واقع اینترنت اون عکس مورد نظر خودتون رو انتخاب میکنید و توی کامپیوتر خودتون سیو میکنید در ابتدای امر. بعد میان روی این تب و میاد توی این قسمت. حالا توی این صفحه ببینید شما میتونید هم لوگوی در واقع پی سی تون رو توی قسمت فیزیکال عوض بکنید یا توی قسمت لاجیکال. فیزیکال و لاجیکال هم حالا قرار شد که خدمتتون عرض کنم تفاوتاش چیه، اصلا برای چی استفاده میشه. ولی حالا فرض میکنیم که ما تو همین لاجیکال که الان هستیم، ما الان توی لاجیکالیم، فیزیکال به این شکله، لاجیکال به این صورت. فرض میکنیم ما تو همین تب لاجیکال که هستیم میخوایم چیکار کنیم، این اکثر رو تغییر بدیم. خب ما میایم توی کجا رفت، یه بار دیگه مثلا. خب ما میایم توی این قسمت و توی تب لاجیکال این رو کلیک میکنیم، میگه خب تو عکسی رو که میخوای انتخاب کنی رو برای من سلکت بکن. خب من میرم اینجا براز میکنم، میام مثلا توی دسکتاپ، من یه چنین عکسی رو قبلا مثلا سرچ کردم، انتخاب کردم، دوست دارم پی سی به این شکل باشه. خب که میبینید فرمت های مختلف مثل PNG و JPEG و اینها رو قابلیت دریافتش رو داره. خب من اینو اوپن میکنم. وقتی که اوپن کردم اون شکلی رو که مد نظر من بود، لوگوی اون دیوایس توی اینجا قرار گرفت. قاعدتا وقتی من اینجا قاعدتا وقتی که من میام توی اینجا میبینم لوگوی من هم چی شد، عوض شد و اون لوگوی شدش که من دلخواهمه. خب شما میتونید این کار رو با پی سی انجام بدید و با انواع دیوایس هایی که اینجا هستش شکلاشون رو به این صورت میتونید برید لوگوهایی که مورد نظرتونه رو انتخاب بکنید و بیاین داخل این در واقع سناریوی خودتون قرار بدید که سناریوتون رو یک مقداری زیباتر میکنه و اونطور که دوست دارید میتونید اون سناریو رو داشته باشید. خب یه نکته دیگه هم که حالا به عنوان نکته پایانی برای این جلسه داشته باشیم این هستش که ببینید وقتی شما یه شکلی رو یا یه لوگویی رو میاد عوض میکنید، خب به نظر میرسه که خب اگر بیاین شما سیو کنید کار تمومه دیگه، پروژه شما سیو شده و تمومه. در حالی که اینطور نیست. شما وقتی میاین یک لوگویی رو یا لوگوهای دیوایساتون رو عوض میکنید به طور کلی، وقتی که گزینه توی تب فایل یا توی همین اینجا که گزینه سیو هستش، وقتی میاین سیو میخواین بکنید این لوگوه نمیاد ذخیره بشه یا تغییرات اضافه‌ای که شما توی نرم افزار انجام دادید ذخیره نمیشه. برای اینکه بتونید اینو ذخیره کنید باید بیاین توی اینجا و سیو از PKZ رو بزنید. این گزینه رو وقتی انتخاب بکنید باعث میشه که شما چیکار کنید،
تمام اون لوگوها و مواردی رو که مد نظرتون هستش رو چیکار کنید؟ ذخیره سازی بکنید. پس اگر تغییرات اضافه‌ای رو توی نرم افزارتون انجام دادید، توی سناریوهاتون انجام دادید، سیو خالی اون تغییرات اضافه شما رو چیه؟ ذخیره نمیکنه. این سیو معمولیه که میاد سناریوی اصلی شما رو ذخیره میکنه. ولی لوگوها و چیزای دیگر رو شما باید با سیو از PKZ ذخیره سازی بکنید تا براتون اون فایل های مثلا این عکس ها رو اینا رو هم در کنار فایل پروژهتون چیکار کنه؟ ذخیره سازی بکنه. خب به نظرم میرسه که برای این جلسه کافی باشه. اگر روی مطالبی رو که این جلسه مطرح کردم سوالی دارید حتما بپرسید، چون جلسمونم به صورت مجازی هستش. من نمیدونم شما تا چه حد این موارد رو متوجه شدید. خواهش میکنم که اگر سوالی تا اینجا من مطرح کردم حتما از من بپرسید. خب من اینجا رو استاپ میکنم. بله، زحمت کشیدن، قرار دادن. شما میتونید با استفاده از این لینک دسترسی داشته باشید به کانال تلگرام. من این جلسه رو رکورد کردم، شما میتونید به فایل رکورد هم دسترسی داشته باشید. ولی نکته‌ای که وجود داره این هستش که من در ابتدای کلاس از یادم رفت که اینو به شما بگم، اونم این که من برای حضورتون نمره قائل میشم. هر کسی که این توی در واقع جلسات حضور داره 1 تا 2 نمره من برای حضورتون و فعالیت کلاسیتون در نظر گرفتم. پس دقت کنید که تا اونجایی که میتونید توی جلسات حضور پیدا کنید، چون بالاخره یه سری مواردی هستش که شما شاید با فیلم آفلاین و حالا فیلم های معمولی ضبط شده شاید متوجه نشید، شاید سوال داشته باشید. به واسطه همین مناسب این هستش که شما توی این جلسات حضور پیدا کنید. پس خواهش میکنم که لطفاً این نرم افزار رو به این روشی که حالا روش نصبش هم بهتون گفتم نصب کنید برای جلسه آینده، که ما حالا برای جلسه آینده اولین سناریویی که انجام میدیم و شما بتونید توی قسمت دوم وقت کلاسمون شما این سناریوها رو انجام بدید. اگر سوالی داشتید از من بپرسید. در رابطه با گزارش کارم اگر گزارش کار بخوام میگم مثلا توی اون جلسه مورد نظر میگم بچه‌ها در رابطه با این سناریویی که مد نظر قرار دادیم آموزش دادیم گزارش کارش رو برام تهیه بکنید و به اون آیدی تلگرامم ارسال بکنید. خب ببینید این که شما کلاس دارید باید یه جوری مدیریتش میکردین توی انتخاب واحدتون. مثلا توی تایمی که الان مثلا آزمایشگاه برداشتید کلاس دیگه ای نداشته باشید دیگه، چون قاعدتا شما اگر 2 تا کلاس توی یه تایم داشته باشید هر هفته باید یک کلاس رو فدای اون یکی کلاس بکنید و قاعدتا خودتون ضرر میکنید. خب شما از تایم ساعت 10 هستش که اومدید توی تایم ساعت 8 درسته؟ بله از تایم دوشنبه، چون من کارگاه شبکه یکی 10 تا 12 هم دارم. شما از ساعت 10 تا 12 تشریف آوردین توی کلاس 8 تا 10. خب اگر کلاس 8 تا 10 تون کنسل شده باشه، چون من از طرف مدیر گروه هم یه چنین چیزی رو دریافت نکردم که کلاس 8 تا در واقع 10 تا 12 حذف شده باشه. باز من اینو میپرسم اگر کلاس 10 تا 12 تون حذف شده باشه باز این هماهنگی رو انجام میدم
که هم بتونید از اون کلاس استفاده کنید هم از این کلاس. بذارید من این رو بپرسم، اگر شما هم به نظرتون جایی دیدید که این کلاس حذف شده، متن پیام رو حتما به آیدی تلگرام من بفرستید تا من بتونم با استناد به اون حرفی که شما میزنید صحبت کنم و ببینم که چه نتیجه‌ای رو میتونم بگیرم برای اینکه حالا شما بتونید از جفت کلاس‌ها استفاده کنید. نه دیگه، شما اگر این کلاس رو شرکت کردین دیگه نیاز نداره که کلاس ساعت 10 تا 12 رو شرکت کنید، چون قاعدتا تمام این مسائلی که من الان مطرح کردم رو تو اون کلاس هم قاعدتا خواهم گفت. ولی دوستان سعی کنید که سر کلاس حضور پیدا کنید، چون میگم من برای حضور در کلاستون نمره قائل میشم، 1 تا 2 نمره بحث حضور توی کلاستون هستش. اگر شرکت نکنید قاعدتا اون نمره رو هم کسب نخواهید کرد و شاید خودتون ضرر کنید. به خاطر همین حتما شرکت کنید و سعی کنید که حالا باز میگم من میپرسم ببینم شرایط به چه صورت میده. اگر واقعا اون کلاس حذف شده باشه یا تایم کلاس رو شیفت میدیم به 10 تا 12 یا حالا با یه کاری یه ترفندی این مشکل رو رفع میکنیم. ولی به نظر من تایم کلاس اگر ساعت 8 تا 10 باشه بهتره تا بخواد ساعت 10 تا 12 باشه. علتش هم اینه که ساعت 10 تا 12 شاید، نمیدونم، شاید سرور سر شلوغ باشه و ما مشکل دار بشیم، چون من سفرم شیر میکنم و امکان داره که مشکل دار بشیم از این لحاظ. باز چون من روز شنبه هم کلاس داشتم ساعت 10 تا 12 سرور قطع شد کامل. حالا باز بررسی میکنم و نتیجه رو انشالله جلسه آینده خدمتتون عرض خواهم کرد. خب دوستانی که سوال دارن بفرمایند، اگرم سوالی نیست که خسته نباشید دوستان. خب ببینید، نمره دهی به این صورت من در ابتدای جلسه هم گفتم ما قصد و هدفمون توی این کلاس این هستش که نرم افزار پکت تریسر رو به شما آموزش بدیم. به واسطه همین توی جلسات مختلف من سناریوهای مختلفی رو برای شما تدریس میکنم و با توجه به اینکه تایم کلاستونم زمان داریم 3 ساعت یا 2 ساعت و نیم هستش، نصف کلاس رو قاعدتا من میپردازم به اون سناریوها و آموزشش و نصف دیگه کلاس رو قاعدتا میطلبه به اینکه شما برید اون سناریو رو روی سیستم های خودتون ران کنید، اجرا کنید. اگر مشکلی دارید از من توی این تایم سوال بپرسید تا کامل اون سناریو رو یاد بگیرید. وقتی اون سناریو رو یاد گرفتید در حد 1 تا 2 صفحه یک گزارش کار برای من تهیه میکنید و به آیدی تلگرامی که توی کانال قرار دادم برای من میفرستید و من 10 نمره این درس رو برای گزارش کاراتون در نظر گرفتم. 1 تا 2 نمره هم که حضورتون داره و بقیه نمره هم قاعدتا حالا یا امتحان به صورت حضوری هستش یا امتحان به صورت مجازی، باید ببینیم به چه صورت پیش میره. هر کدومش که بود بالاخره حالا یا من از این سناریو ازتون امتحان میگیرم یا در نهایت دیگه یک سناریوی حالا با قابلیت‌های متعددی رو بهتون معرفی میکنم. مثلا میگم یه چنین چیزی رو بریم پیاده کنید، شما برای من پیاده میکنید و حالا فایلش رو در کنار گزارش کارش برای من میفرستید و اون هم 10 یا 8 نمره دومتون میشه که بتونید نمره کامل رو از این درس کسب کنید. این جلسه نه، چون ببینید این جلسه هم بحث نصبش بود که بحث خاصی وجود نداره و بحث اجزای مختلف نرم افزار بود که خب من داشتم معرفی میکردم. از جلسه بعدی چون اولین سناریومون شروع میشه، از جلسه بعدی انشالله میگم که
گزارشکارها رو بنویسید و برام بفرستید. برای این جلسه گزارشکار نمیخوام. خب اگر دوستان سوال دارین بفرمایید. خب اگر دیگه سوالی نیست خسته نباشید. خدا نگهدار.